الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. از الله بسیار مهربان خواهان او هستم که خداوند محبت ما و شما را، میل ما و شما را باز هم به سوی دینش زیاد بگرداند. میاییم به سر سوال هایی که در پیش من هست. من سوال ها را میخوانم و جوابهاش را انشاءالله برای شما میگردانم. سوال اول گفتن من از ناحیه عینی هستم. مادرم 25 ساله بود که از پدرم جدا شدن. مادرم من و خواهرم را با عذاب زیاد خواند و صاحب کسب و کار کرد. در وقت عائله دار شدنم از قشلاق بیگانه دختر نمازخوان گفته گرفتم. بعد از 1 سال همسایه امان او را کار نشان داد و هر باره که غضبی شوم کارد را میگیرد و یک روز خودش را به کارد زخمی میکند و یک چند روزی در بیمارخانه خواب میکند. از برآمدنش او را به خانه مادرش روان کردم. بعد خودم به سود رفتم. زنم آمد و گفت من حامله دارم. بعد چند وقت مادرش زنگ زد. بسیار سخنهای قبیح درشت مثل بی ناموس و بی غیرت، زنت پسردار شده است، گفته بیا زنت را بر. تمامی عائله همان من و مادرم را بسیار سخنهای قبیح میگویند. از بین 2 سال گذشت. مادرم میگوید رفته زنت را بیار. من دیگر با او خواهشی زندگی ندارم. چی کار کنم؟ برادران عزیز و خواهران خیلی گرامی، شما اگر چندین سوال و جوابهایی که من داشتم شما اگر اهمیت داده باشین، بی نهایت شکایت از زندگی ها خیلی زیادند. راستی باور کنین خواهرها و دادرای عزیز، من حتی دیگر خواندن همین ها ده هم دیگر هیچ خواهشم ندارم، خشمم نمی آید و حتی با طریق تلفن هم وقتی که با من صحبت میکنند کدام خواهری کدام دادری، راستی دیگر فقط به طرف اونها سیاست میکنم، با طرف اونها مقصد دغلانه رفتار میکنم. میگم که فقط همون سوال تا برای من بگو، زیرا که بی نهایت از تلاطم های زندگیش، از همون مشکلات های زندگیش میخواهد که مقصد 15-20 دقیقه با تلفن با من صحبت داشته باشد. برای همین دادر عزیز، شما هم یکی از زمره همون نفرهای هستین که در همین آفت، در همین بلا شما هم مبتلا شده. برای این خواهرها و دادرای عزیز، هر یک شاید نفری به خودش یک پیشنهاد دارد یا یک گمان دارد. گمان من همینه، فکر من همینه که تا زمانی که الله مهربان در قرآن میگه لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، خدا میگه باید که شما زندگی را بین حیات از پیامبرتان آموزین. یعنی شما اگر خواهید که آسوده مانین، خواهید که از طرف مردها و زنها حقارت و دشنامه های قبیح نشنوین، ما باید تعلیمات زندگی پیغمبر ما را مطرح کنیم. برادران عزیز و گرامی، باور کنید اگر
اگر هر نفری خود جوان ما باشد، خود جوان دخترای ما باشد، شما یک بارک بگیرین کتاب‌های را که پیامبرمون با همراهی خانماش چگونه زندگی داشت، چگونه زندگی داشت، تا اگر از این ما ورق زده نخوانیم، یعنی الله دانا هست، روز به روز ممکن سال به سال زندگی های ما عبارت از همین باشد. نه مادرهامان، نه پدرهامان، نه خودمان، نه زنهامان، یعنی در بین حتما یکی از اینها حتما جفا میبیند، حتما مقصد ناراحت است. بین اولی در دوام سوال ها من خواندم جوانهایی که حتی جوان پسرهایی که میگن میبینم زندگی پدر ما، زندگی مادر ما، زندگی برادر ما، خواهش زنگیری دیگر ندارم یا خواهش شوهر کردن ندارم. یعنی زندگی همین قدر چیز شیرین خوب است، دل مردم همین زندگی ها گرفتن. برای چی؟ برای خصلت های ما برادرای عزیز بسیار خصلت های رذیله است، بسیار یک خصلت های حیوانی است. شیخ سعدی میگوید اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد، همه عمر زنده باشی با روان آدمیت. اگر تا همین طبیعت درندگی را از وجودتون دور نکنین، شما هیچگاه به او حد آدمی رسیدن نمیتونید. برای همین مراجعت من به خواهرها، به دادرها، به خسرها، به خشتامنها، بیاین این خصلت‌های زشت و رذیلمون از خودمان دور کنیم. بیا یک بارک دنیا را تماشا کنیم که دیگر دنیا را رنگی میگوی آخرش مانده است، دیگر از دنیا هم هیچی ماندگی نیست. بیا یک کم ترک دلهامون به فرزندامون بسوزد. بیاین در زندگی های فرزندا دخالت درست و دخالت خوب کنیم. زیرا که منم برابر همین برادرایی که در من می نویسند، برادرای عزیز، اکنون من شرط نیست که با والله و بالله قسم خورم، منم اینها را که می خوانم منم ناراحتم، منم مقصد غمگینم که چرا مثال زندگی های ما اینقدر تلاطمه، چرا زندگی های مردمی که مسلمان نیستن چقدر زندگی های زیبا دارن، چقدر یکدیگر را دوست می‌دارن، یکدیگر را در آغوش میگیرن، یکدیگر را حرمت میکنن، با یکدیگر هر جا سفرها میکنن. همه بدبختی در همین زندگی ما مردم مسلمان هستیم. تا اگر ما از همین تعلیمات نادرستی که در زندگی هامون داریم، تا همین دخالت های بدبختانه که در زندگی داریم، تا از اینها ما خلاص نشیم، ما این دائم دیگر سوال جوابون همین ها می شود. بسیار گپای زیاد دارم، گفتنی های زیاد دارم، ولی اینجا در با سوال های دیگر انتظاره. برای همین دادر عزیز چیکار کنیم که تو طاقه نیستی، تو تنها نیستی، در این مصیبت مثل تو هزارها نفر، همین معامله زشتی که از طرف این زن به تو هست، به هزارها جوانمرد همین مناسبت هست. این وقتی که به یک کار زشتی زن میبینی، میخوای که وای مقصد از همین حالت بیرونش کنی، میخوای که مثال برای او یک راه درست نشانتی، کار دا میگیرد و مقصد دست به کشتار میزند. دیگر از این گونه زن چی امید ما داریم؟ دیگر چی امید داریم؟ پگاه اگر همین حالت مثال همین زن انجام تید، خواهی نخواهی مثال اهل همون خانواده داغدار می شود، اهل همون خانه در تشویش می افتد. برای همین دادرها، خواهرای عزیز، شاید اگر ماها که از حساب زنهامان، از حساب شوهرامان، از حساب خسرها و خشتامنامان اذیت بکشیم، بیا فرزندا را در این روحیه دیگه تربیه نکنیم، بیا فرزندا را آزادتر تربیه کنیم، بیا با فرزندا امکانیت های زیاد تیم، بیا دلالت های نادرست دیگر برای فرزندا نکنیم، بیا بدبینی را از بالای کلین داماد بگیریم دیگر.
برای همین چندین برآمدهای پیش مدت سخنهای قبیح هم گفتم. حاضرم در زبانم همون سخنها آمده ایستند، ولی با خودداری میکنم. با یک امید بچه ما زن میگیرد، با یک امید دختر ما شوهر میکند. بیا همون امیدهاشون، بیا همون آرزوهای اونها را ما پایمال نکنیم. بیا این دخترکامون، بچه‌کامون. من پیشتر یک برنامه درباره تربیه‌ای که یا دستوری که امام احمد حنبل به بچهش داد که بچه‌ام با زن چگونه باش، شما باید حتما تماشا کنید. من پیشتر 10 نصیحت امام احمد حنبل به بچهش گفتم. دادرای عزیز، شما باید گوش کنین، با همون رفتار کنین. بگذار اگر چند بچه دلی پدر مادر تم که نباشد، تو از وی پیروی کن. از این دلالت های نادرست کلانتراتون هیچ وقت پیروی نکنین. یا 10 نصیحتی که اون مادری که به دخترش کرده بود، وی هم در همین برنامه من جا کرده بودم. خواهرای عزیز، شما هم وی گوش اندازین، زندگی تونه از همون پیروی کنین که بینین در زندگی شما یکم بهبود و خیر می شود. من طرفدار زندگی آسوده ام. من طرفدار زندگی پر از تبسمم. من زندگی را مقصد میخواهم که بسیار خوب و بسیار نیک گذرد. برای همین دادر عزیز، مصلحتی من برای شما همین است که بینین مادر شما چی میگه. اگر بعد آنه که آوردی و باز هم همو رفتار، باز هم همو زبانی درشت، باز هم همو خیل دست به کشتار و دست به کارچه زد، این حالت دیگر جای بخشیدن نیست. برای سخن مادر تا رد نکردن یک بار دیگه مصلحت کنید. یک بار دیگه با همون دخترم رفته مصلحت کنید که از همین رفتار زیشتش اگر بگردد، لیکن حتما یگان دستخطش بگیرین که همین آدم یگان بیمار است که پگاه با در بالای شما یگان عذاب و اذیت از روی قانونهای امروزه نآید. همه اینها را دادر عزیز، یا با طریق ویدیویی یا با طریق نوشتن، همش بگیرین. اونها اگر به شرطی در همه می راضی شوند، مصلحت کنین با مادرتون بسیار بهترین میشه. لیکن اگر بگن نه اکم همین کارم همینه، رفتم همینه، دیگه من برای شما مصلحتی دوام دادن زندگی را دادن نمیتونم. زیرا دیگر الله داناست من بعدش مبادایی که از این در بدتر با کار انجام تید که سبب چی قدر تشویش شما شود.